فوری حمایت مردم پنجشیر از نیروهای امنیتی به رهبری اسیب قوای مرکز. همچنان اشرف غنی از سفر به آمریکا چی به دست آورد؟ به نام خدا و با درود سلام یک بار دیگر خوش آمدید به یک دیگر از ویدیوهای کانال اسکای استارز. امید تا آخر ویدیو ما را دنبال نموده کانال ما را سابسکرایب و زنگ آگاهی را فشار دهید. حمایت مردم پنجشیر از نیروهای امنیتی به رهبری اسیب قوای مرکز. دهها باشنده پنجشیر به رهبری اسیب قوای مرکز مشهور به زالشار حمایتشان را از نیروهای امنیتی اعلام نموده و در برابر گروه طالبان سلاح گرفتند. میگویند گروه طالبان جرأت داخل شدن به خاک پنجشیر را ندارد. همچنان اشرف غنی از سفر به آمریکا چی به دست آورد؟ همزمان با شدت گرفتن روند خروج نیروهای خارجی از افغانستان و سقوط پیهم ولسوالی‌های ولایت شمالی افغانستان به دست گروه طالبان، سرانجام رئیس جمهور اشرف غنی پس از ماه‌ها انتظار چراغ سبز واشنگتن را برای سفر به ایالات متحده آمریکا و ملاقات با جو بایدن رئیس جمهوری این کشور دریافت کرد. این سفر در هفته گذشته 25 جون صورت گرفت، نه آنگونه که آقای غنی برای رسیدن به آن تلاش کرده بود. او میخواست در این سفر تنها باشد، اما واشنگتن در صورت با این سفر موافقت کرد که آقای غنی تنها به آمریکا سفر نکند، بلکه عبدالله رئیس شورای عالی مصالحه ملی را نیز با خود ببرد. اشرف غنی و دکتر عبدالله در 7 سال اخیر در دو انتخابات ریاست جمهوری رقیب همدیگر بودند و هر دو بار پس از ماه‌ها جنجال بر سر نتیجه انتخابات مجبور به تشکیل حکومت مشارکتی شدند. حکومت وحدت ملی که پس از انتخابات ریاست جمهوری 2014 با میانجیگری مستقیم وزیر خارجه پیشین آمریکا تشکیل شد و حکومت کنونی که برخواسته از یک توافق سیاسی میان آقای غنی و عبدالله شکل گرفته است. سفر هیئت افغانستان به واشنگتن در حال انجام شد که حکومت افغانستان پیش از معلوم شدن نتیجه انتخابات ریاست جمهوری آمریکا چشم بر راه پیروزی جو بایدن بود. کابل فکر میکرد که دونالد ترامپ رئیس جمهور پیشین آمریکا در مذاکرات صلح با طالبان بیگدار به آب زده است و اگر جو بایدن پیروز شود مسیر صلح افغانستان به نفع کابل تغییر خواهد کرد. اما جو بایدن پس از بررسی توافقنامه صلح آمریکا با گروه طالبان به راه رفت که حکومت پیش از او رفته بود. آقای بایدن به توافق صلح آمریکا با طالبان پابند ماند و دستور خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان تا ماه سپتامبر را صادر کرد. اقدامی که کابل انتظارش را نداشت. از همین رو گزارش‌های منتشر شد که اشرف غنی تلاش کرده است تا به تنهایی به دیدار جو بایدن برود. انتظار می‌رفت سفر آقایان غنی و عبدالله به آمریکا و ملاقات با مقام‌های آمریکایی تغییر در رفتار حکومت آمریکا ایجاد کند و همین طور مذاکرات صلح جمهوری اسلامی افغانستان با گروه طالبان را که ماه‌ها است به بنبست رسیده است دوباره به حرکت بیاورد. پیام واشنگتن در این سفر کوتاه کهنه بود. خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان ادامه می‌یابد، اما واشنگتن حمایت سیاسی و مالی خود از دولت افغانستان را ادامه می‌دهد. اشرف غنی در جریان سفرش به آمریکا و ملاقات با مقام‌های آن کشور به تکرار گفت که به تصمیم رئیس جمهور بایدن مبنی بر خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان احترام می‌گذارد و حکومت بر رهبری او تلاش می‌کند پیامدهای این خروج را مدیریت کند. آقای غنی در پایان سفر خود در یک نشست خبری در واشنگتن گفت که رئیس جمهور بایدن به گونه سری گفته است که ماموریت سفارت ایالات متحده آمریکا در کابل ادامه می‌یابد و این سفارت به گونه عمل خواهد کرد که از نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان حمایت شود. در پایان سفر اشرف غنی و هیئت همراهش به ایالات متحده آمریکا، کاخ سفید در بیانیه گفت که ایالات متحده آمریکا به کمک‌های اقتصادی خود به افغانستان ادامه خواهد داد تا صلح و آینده باثبات در این کشور تامین شود. بر اساس این بیانیه کمک‌های آمریکا به افغانستان شامل کمک‌های بشردوستانه، کمک‌های صحی برای مبارزه با ویروس کرونا،
و کمک به نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان می شود. فصل نو روابط. حکومت افغانستان تاکنون تلاش کرده است دستاوردهای سفر رئیس جمهور و هیئت همراهش به آمریکا را بزرگ و مهم جلوه دهد. مقام‌های حکومت در نشست‌های خبری و گفتگوهای اختصاصی با رسانه‌ها اذعان می‌کنند که پس از خروج نیروهای خارجی از افغانستان فصل نو روابط میان دو کشور آغاز شده است. وحید عمر مشاور ارشد و رئیس عمومی اداره ارتباطات عامه و استراتژیک ریاست جمهوری روز سه‌شنبه 8 سرطان در یک نشست خبری در کابل درباره سفر هیئت افغانستان به واشنگتن به خبرنگاران معلومات داد و گفت که استقبال بی سابقه ایالات متحده آمریکا از هیئت افغانستان نشان دهنده دوستی پایدار میان دو کشور است و این نوع پذیرایی برداشتی را که گوی افغانستان دیگر در محراق توجه آمریکا نیست باطل ساخت. آقای عمر در این نشست گفت پیام رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا، رهبری مجلس سنا و مجلس نمایندگان آن کشور در دیدار با هیئت افغانستان این وضاحت را داشت که ایالات متحده آمریکا افغانستان را تنها نمیگذارد. رابطه آمریکا با افغانستان استراتژیک است و بیرون شدن نیروهای این کشور از افغانستان به معنای ختم این رابطه نیست، بلکه این رابطه تقویت می‌یابد. از طرف دیگر سفر رئیس جمهور غنی به آمریکا در حال انجام شد که گفتگوهای صلح با طالبان ماه‌ها است به بنبست رسیده است و برخلاف توقع از این مذاکرات جنگ در کشور شدت گرفته است. علاوه بر این، رهبری حکومت افغانستان تا هنوز قادر به ایجاد یک اجتماع سیاسی قوی در خصوص مذاکرات صلح در صف جمهوری اسلامی افغانستان نگردیده است، چیزی که برای موفقیت روند صلح ضروری خوانده می شود. و مقامات آمریکایی نیز بارها گفتند اجماع سیاسی باید در داخل افغانستان شکل بگیرد. عبدالله رئیس شورای عالی مصالحه ملی با وصف تایید گفته‌های مقام‌های حکومتی اما روایت متفاوت از سفر هیئت افغانستان به آمریکا دارد. آقای عبدالله روز چهارشنبه 9 سرطان در 6مین نشست کمیته رهبری شورای عالی مصالحه ملی افغانستان گفت که پیام آمریکا واضح بود. آنها گفتند که از نظام و نیروهای امنیتی افغانستان حمایت می‌کنند، اما خواستار اجماع سیاسی و مبارزه جدی و صادقانه با فساد بودند. با اظهار امتنان تا آخر ویدیو ما را دنبال کردید. اگر می‌خواهید از ویدیوهای جدید و روزانه ما مستفید شوید، پس لطف نموده کانال ما را شیر و سابسکرایب نمایید. تا ویدیوهای بعدی، درود همه‌تان، بدرود.